پهلوی، پرسش‌های فراوانی در طول سالیان متمادی برای من و هم نسل‌های من وجود داشته. اینکه پدر شما با مقادیر فراوانی دارایی و پول از ایران فرار کرد. دقیقاً محمد رضا شاه پهلوی چقدر از ایران آورد بیرون؟ استادیست که به قول معروف میتونه در دسترس عموم باشه. با کمال میل شما میتونید برید اونجا نگاه کنید، دقیقاً جواب سوالتو خواهی گرفت. نه آیه پهلوی، اون دوربین این برنامه برای من و بیننده‌های ما سنده. یعنی چیزی که شما اینجا بگید و اینجا ضبط بشه و پخش بشه ثبت میشه، آرشیو میشه و به عنوان ما قبول میکنیم. اینا رو بیار دوباره تو برنامه. نه شما هر چی اینجا بگید ما به عنوان حقیقت قبول میکنیم. شما فقط بگید که چقدر. حالا میخوای اعلام بکنم حدود 62 میلیون دلار. 62 میلیون دلار. بله. خیلی ممنون.